سن 10 سالگی ممکن است که بتانه از زلزله و آسیب های با سلام و وقت بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به یکی از ویدیوهای دیگر من. هر جای دنیا زندگی میکنید خوش و خرم و سرحال باشید، لبتون خندان و دلتون شاد و لباس عافیت به تن داشته باشید. من علی ایدری هستم و عزیزانی که جدیداً ویدیو ما را بیننده هستید، چینل خودتان است، سابسکرایب کنید، زنگم بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندهید. دوستان و بینندگان عزیز، مدت 1 ماه می شود که در رسانه های افغانستان یک کودک پسر بچه که 5 سالش است، اسمش عرفات جان است. این نابغه افغانستان است و یا به صفت نابغه ای را معرفی کردم. اول دوستان عزیز، شما هم در رسانه ها دیدین حتما و در موردش اطلاعات دارید. پیش از اینکه من در این مورد صحبت کنم، این ویدیو را یک لایک بزنید و به دوستانتون هم به اشتراک بگذارید. و همچنان عزیزان دل، هر کسی نظر خودش داره، شما هم عزیزان نظراتتان ارسال کنید برای من در کامنت ها که نظر شما چی است. اولا این طفل که فعلا 5 سالش است که 5 سال پیش به دنیا آمد، وزنش چنانچه پدرش گفت 1 کیلو بوده. به خیلی مشکلاتی توسط دکتر و بیمارستان و اینا، این به بسیار مشکلات بزرگ میشه و 5 سالگی میرسه که فعلا 5 سالش است. و دوم دیگه، این را میگن که نابغه است. خدا را خیلی سپاسگزار هستیم، خیلی شکران میکنیم که در افغانستان عزیز ما یک نابغه دیگر، یک پسر بچه به سن 5 سالگی نابغه هست و نابغه پیدا شده است. وطنداران گل، بینندگان عزیز، همین نابغه چی معنا داره؟ اگر شما نابغه را تعریفش میدانید، یک کوتاه برای من پیام ارسال کنید. نابغه چی معنا؟ اما تعریفی که من دارم برای شما عزیزان میگم. نابغه یعنی مفکورش، حسش و سطح درک و فهمش از همه کرده بالا باشه. اینو بهش میگیم نابغه. عالی باشه، حتی بتونه در بسیاری از موارد پیشگویی کرده بتونه، اینو ما برش میگیم نابغه. اما در مورد عرفات جان من نه نظر مثبت دارم نه نظر منفی، نه تاییدش میکنم و نه رد میکنم. شاید نابغه باشه، آره ما گفتن نمیتونیم، شاید هم نباشه، اما نظرات شما محترم است پیش ما. دوستان عزیز و وطنداران گل، این صحبت های من خوب قشنگ بشنوید. ما در سال 1370 به نام صدیق افغان، کمی فعلا هم هست، حیات است، حال فعلا ملا صدیق نام خودم مونده، به نام صدیق افغان یک نفر داشتیم که الان هم فعلا هم زنده است، انشاءالله که عمر طولانی بدهش. حال بعضی هم به نام صدیق دیوانه میگنش. در سال 1370 و 1369 اوج عملات تروریستی و انتحاری و انفجاری در افغانستان در زمان حکومت دکتر نجیب بود. مخالفین او وقت یا مجاهدین حسیز ما و صدیق افغانستان یک
مصاحبه داشت یا یک گفتگوی داشت یا یک نظر داشت. خوب به یادم است در تلویزیون ملی افغانستان گفت که اگر در سال 1371 ختم جنگ است مصالحه میشه انشالله. اگر در سال 1371 در افغانستان عزیز ما یک فیر تفنگ شد، او را دکلی صدیق افغان بزنید. اگر چنانچه وطنداران ما به یادشان باشه، خصوصا مردم عزیز کابل به یادشان باشه، لطفاً در کامنت ارسال کنند، نظر خودشان ارسال کنند که واقعا این حرف بوده یا نه. همین حرف زد. گفت اگر یک گمه به اساس فرمول ریاضی حل کردیم که دیگه در افغانستان عزیز جنگ و دعوا تمام میشه، سال 71 سال صلح و اخوت و برادری است. اما سال 71 چنان درگیری در کابل شد که کابل جوی خون جاری شد، کابل به مخروبه مبدل شد و هر کدام میگفتن امی صدیق افغان کجا هست امی که بریم برش بگوییم اونا جوان تو چه رقم فیلسوف بودی یا چه رقم تو نابغه الجبر و ریاضی بودی؟ تو خود گفته بودی من به اساس فرمول ریاضی و الجبر من چی کردیم؟ موضوع رو حل و فصل کردیم که دیگه جنگ نمیشه. چطور شد؟ چرا جنگ شد؟ چی حال روز است؟ تو کجا هستی؟ دنبالش مردم میگشت. اما صدیق افغان خبری نبود که نبود و نیست. چندین سال سراغ و درکش نبود، این باز دینی سالا پیدا شده. حال علاوه از این که حرفای عجیب و غریبی میزنه و بعض موقع ملایان میکنه. ای عرفات جان نازنین، خدا برای خودش توفیق بده، خدا بزرگش کنه. اولا شما عکس نازنینش ببینید و دوم هر نابغه ای که فرق نمیکنه. وقتی که ما میگیم نابغه یعنی ذکاوتش، لیاقتش، حسش از دیگرها کده بالاست. چیزی که یک نابغه میدونه در او کشور دیگه هیچ کس به اندازه از او نمیفهمه. نابغه این است و نابغه باید از اوضاع و احوال کشور متوجه شود، بدانه از دلای مردم، از قلب مردم، از کارکرد مردم و حداقل اگر هیچ که نمیدونه از اوضاع و احوال کشورش در کل متوجه شود که این مردم فعلا در وطنش چی میخواهند. عرفات جان نازنین ما که حال نابغه هست همینقدر باید درک کنه که این مردم نازنین ما فعلا چی میخواهند و عرفات چی میخواهد. عرفات یک دانه تفنگ، یک دانه راکت در شانه خود انداخته. آیا نابغه همین رقم می باشه؟ دوستان عزیز شما ناراحت نباشین انشالله. انشالله که عرفات جان خدا بزرگ کنه برای پدر و مادرش و یک نابغه واقعی شوه و باشه. و همچنان دوستان عزیز من همه امام عرفات از موقع عرفات میگه بله سلام علیکم، نام عرفات است. حرف درست نمیتونه بزنه، مریض است، 5 سالش است. شما دیدید که عکسش دیدید. پدرش میگه که 4 زبانی تکلم میکنه و 4 زبانی بلد است: انگلیسی، پشتو، فارسی، اردو. من نمیگم که پدرش میگه دروغ است، راست است. اما این که حرف زده نمیتونه، گپ زده نمیتونه. شما دیدید به بسیار مشکلات گپ میزنه این مظلوم. و در ضمن همونطور که گفتم دوستان عزیز
که یک نابغه دل مردم خود باید بدانه، از دل مردم خود باید بدانه که مردم ما در این شرایط چی میخواین. عرفات جان باید یک دانگک چوکی و یک دانگک میز میگرفت میماند، یک دو تا کبوتر صلح عکسش پیدا میکرد پیش خود میماند و یک قلم با یک کتابچه میگرفت نوشته میکرد، حتی دمو کتابچه عکس کبوتر صلح اونجا میکشید و در ضمن که عکس کبوتر صلح کشیده بود 4 تا 5 تا 10 تا دست این ترکایی میموند، یک سمبل درست میکرد که اما افغانستان افتخار میکردن، عالم افتخار میکنن و افتخار رو بکنن. اما دوستان عزیز، ما در رسانه ها دیدم، در بسیار ویدیوها دیدم، شما هم ببینید، شما هم نظراتتان برای من هم ارسال کنید، ویدیوهای دیگران رو هم ببینید. از هزاران کامنت، هر کامنت را که من خواندم دیدم که نوشته کردن که او مردم نادان، او مردم بیعقل، این طفل به عوض این که راکت به دستش دادین یک قلم و کتابچه را به دستش میدادین و یا خودش اگر نابغه هست یک قلم و کتابچه را میگرفت نشان میداد برای مردم که اینی راه ال افغانستان است. با قلم و کتابچه، با درس و تحصیل طفل 5 ساله را راکت در دستش دادین که فردا پس فردا یک راکتیار دیگه شود. نابغه همینطوریست دوستان عزیز. حالا فرق نمیکنه وقتی که ما میگیم نابغه، نابغه به سن و سال نیست، نابغه به عقل و شعور و درک و فهم است. یعنی عقل کل، درک و فهمندگیش از همه هست بالا، نابغه است، میفهمه. وقتی که نابغه اونم چی صلاحی؟ راکت آرپیجی رو در دست خود گرفته. و شما دوستان عزیز صحبت پدرش رو ببینید که چی میگه. بله، 21 کشورهای اروپایی درخواست داد ما را که ما شما را میپذیریم. چون امو ایس وطن دوستی که در ذهن ما بود، من نخواستم که وطن ترک بکنم. چنانچه که متوجه شدید میگه به اساس از این که این فرزند ما، این طفل ما نابغه است، برای کشور اروپایی تقاضا کرد که من برای تو پناهندگی و قبولی میتم، لطفاً زود بیا که ما به تو نیاز داریم. والله چقدر عالی، چقدر خوب. دستی کشورهای اروپایی درد نکنه. 21 کشور کدامش انتخاب کردی؟ اما میگم من به اساس حس وطن دوستی که داشتم، من هیچ جای نمیرم، در این وطن عزیز خود میشینم که آقا پدر عرفات جان قبلا در تلویزیون افغانستان در زمان حکومت اشرف غنی مدیر نشراتی کدام بخش بوده کار میکرده و فرمودی خودش دوستان عزیز و آل آمده در شهرداری کابل در گلخانه گلا را تا بالا میکنه، گلشانی میکنه و لباسهایشون دیدید. و دوستان عزیز اگر یادتان باشه 2 هفته پیش بود یا 12 روز پیش بود یا 13 روز پیش همین زلزله ترکیه شد. روز دوشنبه 2 هفته پیش زلزله اول در افغانستان ما یک آوازه شد که ترکیه از افغانستان کمک خواسته که ما یک ویدیو درست کردیم دوستان عزیز، شاید دیده باشید. ساعت 8 شب
یک شایعه پخش شد امو ساعت 8 از لوگر و از لغمان و از کجا مردم دوان خود رساندن در میدان هوایی دوروبر 8-10,000 نفر. میدان هوایی چه آل و روز و چه بیروباری بود که بریم ترکیه کمکی. باز رفتیم دیگه نمیاییم. مردم به این شکل زندگی میکنن و تو آقا که 21 کشور برای تو پناهندگی داد، از این تقاضا کرده که بیا، تو دیگه والا خیلی خودت هم نکردن آب قصدی، تو نرفتی. مردم سر خودم میترکانه میره. آلمان، فرانسه، مردم حاضر است که اسرائیل بره که زندگیش از بلا تکلیفی و از مصیبت و رنج و بیچارگی خلاصی پیدا کنه، از بیکاری و دربدری، از بی‌امنیتی. اما تو دیگه کی هستی؟ دوستان عزیز، من یعنی بد نمیگم، من همه وطنداران عزیز خود دوست دارم، همش نور چشمم است. خدا انشالله عرفات جان بزرگ کنه، مریضیام که داره برطرف شوه و وضع اقتصادیشان اومده ضعیف است خوب شوه و قربان حس وطن دوستی پدرش که گفت ما جای نمیریم همینجا هستیم، نظر به حس وطن دوستی که داریم میخواهیم در وطن خودمون بمانیم. و دوستان عزیز، یک صحبت دیگه که پدرش کرد، گفت که میره با صدیق افغان، خوب متوجه باشین اصل موضوع و اصل صحبت همینجاست. گفت من با صدیق افغان صحبت کردم و با دکترای پاکستانی. نگاه کنید. با آقای صدیق افغان که ملاقات داشتیم، عرفات جان بردیم با دکترای پاکستانی. اونا گفت که عرفات جان غرض نگیرین، سعی کنین بانین شب با مفکر خودش که من با صدیق افغان صحبت کردم و با دکترای پاکستانی. مرا گفتن که در کارش کار نداشته باشین، حالا که با سوا سر کار داره بگذارینش که همین رقمی بزرگ شود. دکترای پاکستانی و ملا صدیق افغان یا پروفیسور صدیق، پروفیسور ریاضی و الجبر، چه معادلات حل میکردی آقای صدیق افغان؟ و دوستان عزیز، گفت که عرفات جان 4 زبان بلد است: پشتو، دری، انگلیسی و اردو. الان که شما صحبت‌های عرفات جان متوجه شدید که او مظلوم مریض است، حرف زدن نمیتونه، و علاوه از اینکه مظلوم مریض است حرف زدن نمیتونه، یک دانه راکت RPG رو در دستش دادن. سلای عرفات بوی جنگ میایه، بوی باروت و بوی خون میایه. میریم صحبت عرفات جان چنان که پدرش گفت تا فعلا بعضی از دندانهای عرفات جان تکمیل نشده. و یک چیز دیگه که راجع به عرفات صحبت کرد، این گزارشگر گفت که پدر عرفات میگه که تا 10 سالگی عرفات جان از حوادث طبی یعنی زلزله، سیلاب، بارندگی، طوفان، از اینا از همه میتونه که
پیش بینی کنه و بگویه، اوضاع و احوال بگویه، هشدار بده. شما گوش کنید. سن 10 سالگی ممکن است که بتانه از زلزله و آسیب های طبیعی پیش بینی و پیشگویی کنه. بله. دوستان عزیز، من باز هم میگم که شما عزیزان نظراتتان ارسال کنید و انشالله که اول عرفات جان عزیز صحتیاب شود، بزرگ شود و فعلا در وضعیت اقتصادی که زندگی میکنن اقتصادشان رو بهبود پیدا کنن. خدا برای پدر و مادرش ببخشش، بزرگش کنه خدا جان. یک چیز دیگر رو باید یادآور شد دوستان عزیز، که مردم عزیز ما یک اندازه خوشباورم نباشند. به این معنا، حالا من منظورم عرفات جان نیست، صدیق افغان هم خودش نابغه الجبر و ریاضی معرفی کرده بود. حرف و صحبت سال 71 که برای شما گفتم، سال 71 که شد جنگ و دعوا و برادرکشی شروع شد. از همون روزی که صدیق افغان غیبش داد، یک وقت اولش از روسیه آمد و حالا که در کجاست انشاءالله که جور و صحت و سالم باشه و یک وقت هم ملایی میکنه، از آیات قرآن و احادیث پیامبر علیه السلام صحبت میکنه. دیگه فکر میکنم که در این مورد هم خیلی معلومات کافی داره که انشاءالله قرآن شریف اشتباه نخوانه. بنابراین دوستان عزیز، عرفات جان نظر من این است که همونطور که خبرنگار هم گفت و پدرش هم گفت که این نابغه هست، نابغه تمام عیار هست، باید که این در فکر خودش بگذاریم. نابغه از اوضاع و احوال کشورش باید بدانه. اونجاست که نابغه است. در این شرایطی که در افغانستان عزیز ما حکم فرما هست و همین شرایطی را که مردم عزیز ما به سر میبره در افغانستان، مردم ما چی میخواین؟ آیا مردم ما صلح میخواین؟ قلم و کتاب میخواین؟ درس و سبق میخواین؟ یا پیکا و راکت میخواین؟ یا مسلسل و گرینوف میخواین؟ یا تفنگچه و کلاشینکوف میخواین؟ نمیخواین. قطعا نمیخوان مردم ما. مردم عزیز ما صلح میخواین. مردم عزیز ما آرامش میخواین. از تفنگ و از پیکا و راکت دیگه خسته شدن. اگر پیکا را یا راکت آرپیجی را به دست هر کس ببینن، یادشان به او روزا و به او جنگای کابل میفته و به جنگای فیلی. شما میبینید وضعیت که چی آدمای با چی سر و کله و قیافه تفنگ و کلاشینکوف و آرپیجی و مسلسل یا پیکا به دستش است. مردم عزیز ما از آرپیجی گرفتن و از راکت گرفتن و پیکا و کلاشینکوف خسته شدن دوستان عزیز. گیر و کیتفل شما نابغه است. شما هم امرایش کمک کنید که فعلا مریض است. پدر
نازنین و مهربان عرفات جان، با این طفل تان کمک کن. سلا را به دستش نده، RPG یا پیکا و راکت را دستش نده. ذهن بچه را اینطوری مشغول نکو. حال خوی اسباب بازی است. RPG پلاستیکی است. اگر میتونی سر یک چوکی و میز بشانش، کم کم کدش خط و الفبا را کار کن. نوشتن یادش بده. پسرم، صلح چی است؟ تو که نابغه هستی. در مورد صلح میتونی چیز بگویی؟ الان که مظلوم حرف زده نمیتونه. پسر عزیزم، تو که نابغه هستی در مورد صلح چیزی میدونی؟ اگر در مورد صلح چیزی میدونی برای من هم یک چیزی بگو. او ملا یعقوبی که بریدنت آمده بود، وزیر دفاع دولت امارت اسلامی، برای اون هم یک چیزی بگو. و مثابه یک نابغه کشور، تو که نابغه هستی، برای ملا یعقوب که خیلی آمده بود بغل گرفته بودید، وزیر دفاع، برای از او یک چیزی میگفتی راجع به صلح، راجع به اخوت و برادری. پدر مهربان عرفات، اگر چنانچه یک وقت این ویدیو را میبینید شیر کنید، اگر دست به دست شود که پدر عرفات توجه شود و تمام پدرها در مجموع، تمام وطنداران عزیز ما، جنگ ختم کنیم. اولادایتون وطنداران عزیز، طفلا و کودکا را دیگه اسلحه و تفنگ در دستشان نتین. اگر اسباب بازیان برشان میخرین، بسیار چیزهای دیگه هست که برشان بخرین. چرا تفنگ؟ چرا پیکا و راکت؟ دلتان از جنگ سیر نشده؟ از جنگ سیر نشدین؟ یا از جنگ خسته نشدین؟ که در دست یک طفل معصوم 5 ساله لباس نظامی به تنش میکنید و یک راکت یا یک تفنگ در دستش میدید که از خودش کده بزرگ، او را کش کرده همراه خود، این طرف او طرف ببره. این کار نکنید. اگر شما واقعا به صلح نیاز دارید، اگر شما صلح میخواهید، وطنتان دوست دارید، من برای پدران عزیز این حرف میگم که اگر واقعا که شما از جنگ خسته شدید، صلح میخواهید، اولادایتان، طفلایتان و درس و تحصیل تشویق کنید به هر ترتیبی که میشه. حتی اسباب بازی هم که برشان میخرید، ما اسباب بازی، درس و تحصیل هم داریم. قلم و کتابچه برش بخرید. کم کم به سن 5 سالگی الفبای فارسی رو یادش بدید. تشویقش به سلاح و به تفنگ و به راکت نکنید. اگر تو سلاح را در دستش ندی، اگر تو که خیلی علاقمند هستی به جنگ و دعوا، لباس پلنگی با یونیفرم، با فرم جگلنی یا جنرالیان به یخنش نزنی، او چی میفهمه؟ اگر نابغان باشه. فرم نظامی را تو از کجا آوردی به تن طفل 5 ساله کردی و رفتی یک دانه راکت هم آوردی در دستش دادی؟
امروز که راکت پلاستیکی در دست گرفت، فردا میگه کاش که یک دانه تانک تی 62 زیر پایین باشه و در هر جایی که دلت شد فیر کن. حال منظور عرفات جان نیست، دیگر طفلا هست که اگر دیگر طفلا را با سلاح و تفنگ و راکت و اینا ما تشویق کنیم و انتحاری و انفجاری تشویق کنیم و در آینده چه بار میه و برش بگویم که اینی تفنگ بی در کله دشمن بزن. در این سن سال آمپول یا پیچکاری دشمنی را در مغزش نزنیم. حال منظور عرفات نیست، غیر از عرفات، هر طفل که باشه در سن 5 سالگی دشمنی و کینه و نفاق برش نگوییم، صمیمیت و دوستی و اخوت و برادری رو برش بگوییم. آقای گزارشگر، تو با این طفل 5 ساله میگی که این تفنگ بر ازی گرفتی که اگر دشمن بیایه باز چی کار میکنی همراهش؟ دوستان عزیز، یک بار دیگه از شما میخوایم که در این مورد نظراتتون ارسال کنید که نظر شما چی است. و من از علاوه از این که این ویدیو را گفتم یک لایک بزنید و اشتراک بگذارید و تشکر و سپاسگزاری میکنم دوستان عزیز که تا این دم ما را تحمل کردید و عزیزانی که جدیداً ویدیو را بیننده بودید سابسکرایب یادتان نره تا یک برنامه و یک ویدیو دیگر همه شما عزیزان را به عزت منام میسپارم. وقتتان خوش، خدا نگهدارتون.